به نام خدا سلام عرض میکنم. مادربردی که میبینید متعلق به لپتاپ ACF P243. مشخصات مادربرد اینجا هست. آف بررسی رو میکردیم، اثر سوختگی آب خوردگی نه ظاهرا نیست، فقط IC BIOS EC دست خورده و در این طرف بورد هم یک گیت منطقی و این ماسفت در اینجا دستکاری شده. وقتی اینا رو فعلا معیار قرار نمیدیم. تو ولچک مشخص شد که 3 ولت و 5 ولت اولویز رو داریم و جریان کمی میکشه و سویچ نمیکنه. من خدمتتون نشون میدم. در ضمن اوم چک هم کردیم، تو سیم پیچ های اصلی شورتی نداریم. با من به تغذیه همین آمپر هم نشون دهنده این است که شورتی نیست. 10 میلی آمپر جریان میکشه، حالت استنپای. و در این طرف پی سی بی دکمه سویچ تاثیر نداره، آمپر خودش نشون میده که هم سویچ نمیکنه. ولتاژ های اولویز رو خدمتتون نشون میدم. 3 ولت و 5 ولت اولویز رو داریم، 5 ولت مونه و 3 و 3 اولویز. در سایر سیم پیچ ها هیچ ولتاژی رو نداریم. خب در این شرایط باید چیکار کنیم؟ برخی از دوستان درخواست کرده بودن که حالتی که 3 و 5 اولویز داریم ولی سیستم بالا نمیره. این میتونه همون حالت باشه. در این موارد دوستان باید از به صورت کلی تو تمامی لپتاپ ها از کلید پاور، از سویچ پاور باید شروع بکنیم. در سویچ پاور 3 ولت باید تو یکی از پایه‌ها حاضر باشه و با عمل سویچ این ولتاژ بخوابه. در اینجا من خدمتتون نشون میدم سویچ پاور هست. در یکی از پایه ها باید این کابل در اومد. خب این کابل اذیت بکنه دوتا. یکی از پایه ها باید 3 و 3 رو داشته باشه. خب 3 و 3 اینه، احتمالا اینم باید گراند باشه. خب من در این حالت نگه میدارم و عمل سویچ رو انجام میدم. با عمل سویچ باید 0 بشه این ولتاژ. خب 0 شد، ول میکنم، مجدد میگیرم، خدمتتون نشون میدم. بله 0 3 ولت، یعنی لو و های میشه، لو های. خب پس سویچ داره عمل میکنه، ولتاژ هم روش هست. میدونی که سویچ مستقیما این پایه میره به آی او، باید آی او رو بررسی بکنیم، پایه‌اش رو پیدا بکنیم، چون احتمال هست مسیر پی سی بی هم احتمال هست خراب باشه. از خاموش کنم. شما در اینجا آی او رو میبینید، نوبتون فاصلش نسبت به سویچ فاصله زیادیه، احتمال هست مشکل پی سی بی داشته باشه. میریم روی بورد پایه سویچ رو بورد پیدا میکنیم و برمیگردیم ولتاژ رو میکنیم و مراحل ایبراوی رو هم من روی بورد خدمتتون توضیح خب بورد رو میبینید. از دکمه سویچ شروع میکنیم، روش کلیک میکنم، پایه 3 مون در اینجا مشخص هست. اگر روش کلیک بکنیم این پایه مستقیم میره به آی او، برمیگردونم آی او رو. بله روی یو 17 در اینجا پایه 95 مشخص هست دوستان. من روش کلیک میکنم، در این سب میتونید ببینید سویچ آن. پایه 95 مون به سویچ وصله. روند این کار به این شکلیه که با عمل سویچ پایه 95 آی او که های هست در حالت اولویز 3 و 3 روش حاضره، میچسبه به گراند و 0 میشه و آی او متوجه عمل سویچ میشه. در مرحله بعد باید این دستور سویچ به پی سی اچ هم صادر بشه که این توسط آی او از پایه دیگری که در اینجا پایه 91 هست روش کلیک میکنم. دقت بکنید این پایه میره به وصل هست به پایه 111 پی سی اچ در این بورد و فقط بین این دو آی سی هست دوستان، به جای دیگه نمیره. روش به این شکل است که آی او لحظه این پایه رو 0 رو 1 میکنه و پی سی اچ رو متوجه عمل سویچ میکنه.
پس میریم روی مادربرد و پایه 95 رو و 91 رو با عمل سویچ امتحان میکنیم. پایه 95 مون با فشار دادن دکمه سویچ باید 0 بمونه و دکمه که ول میکنیم باید 33 باشه و پایه 91 مون هم باید لحظه ای عمل 0 رو انجام بده و این سیگنال بره به PCH. اینو بریم رو بورد عملا بررسی میکنیم. خب دوستان، من پایه 95 آیو رو گرفتم، یه دستم رو کلید سویچ. الان با عمل سویچ باید این پایه 0 بشه. بله 0 شد. پس مسیر PCB هم سالمه. یه بار دیگه میگیرم. پایه 95 پایه ورودی سویچ آنه. بله 0 شد. خب پس تا این مرحله عمل سویچ داره سوال میکنه. مرحله بعد از این پایه 91 بود که خدمتتون توضیح دادم. در اونجا باید این ولتاژ لحظه‌ای بیاد پایین رو بره بالا. پایه 96 95 4 3 2 1 2.6 بود. این مقدار کمه، باید 3 ولت باشه. با عمل پاور باید یه لحظه 0 بشه بیاد بالا. من سویچ کردم دوباره، هیچ تغییری نمیکنه. لااقل باید این شماره این عمل رو آنالوگ خیلی بهتر نشون میده، ولی خب تو دیجیتال هم باید شماره ها تغییر بکنه. پس این عمل رد بدل که بین آیو و PCH انجام میشه در اینجا صورت نمیگیره. برای ادامه ایبیابی 3 احتمال